دوره آموزشی مدیتیشن های ذهن بدن درس سوم. گلیات هستم از بنیاد بانجان در خدمتتون با دوره آموزشی مدیتیشن های ذهن بدن با یه روی کرده کاملا علمی و کاربردی. این دوره آموزشی رو به صورت رایگان تقدیم میکنم به تمام فارسی زبان ها در همه کشورها و یقین دارم که نتایج بسیار عالی برای شما خواهد داشت. در ادامه جلسه گذشته میرسیم به اینکه چگونه مدیتیشن کنیم. مدیتیشن انواع مختلفی داره و هر کدوم تمرینات خاص خودشون رو دارن. با این حال بیشتر سبکای مدیتیشن چند تا رکن مشترک دارن که درباره اونها براتون توضیح میدم. اولین رکن مشترک بین تمام سبکای مدیتیشن انجام مدیتیشن در محیطی آرومه. یادتون باشه کم کردن عوامل بیرونی که تمرکز رو به هم میزنه میتونه به فردی که در حال مدیتیشنه کمک کنه تا در یک حالت ذهنی آرومتر قرار بگیره. قرار گرفتن بدن در وضعیت راحت دومین عامل مهم و مشترکه. همچنین مدیتیشن رو میشه در حالت ایستاده، راه رفتن، دراز کشیدن یا گرفتن حالتها و حرکات خاص نیز انجام داد. انتخاب هر کدوم از این حالتها به شما و هدفتون، استادتون و شیوه تدریس ایشون و سبک مدیتیشن بستگی داره. سومین عامل تنفس عمیقه. تنفس عمیق و کنترل شده در طول مدیتیشن میتونه باعث آرامش بشه. معمولاً از فرد خواسته میشه که به جای استفاده از ماهیچه‌های قفسه سینه بر روی عضلات دیافراگمی که در زیر ریه ها قرار دارن تمرکز کنه. به این حالت تنفس دیافراگمی یا تنفس شکمی گفته میشه. چهارمین عامل تمرکز هست. در مدیتیشن معمولا از فرد میخوان که بر روی یک شیء خاص، یک مانترا یا تنفس خودش تمرکز کنه و در حالی که تمرکز میکنه پذیرای هر فکری هم باشه که ممکنه خودنمایی کنه، اما در نهایت فرد به آرامی توجه خودش رو به سمت موضوع تمرکز بدون هیچ قضاوتی هدایت میکنه. خب بریم سراغ انواع مدیتیشن. مدیتیشن انواع و سبک‌های متفاوت و متنوعی داره که همه اونها مفید و مؤثرن، ولی ممکنه شما با یه سبک خاص بهتر ارتباط برقرار کنید و در اون بهتر نتیجه بگیرید. در کشورهای مختلف افراد از سبک‌های متنوع مدیتیشن برای رفع استرس و کمک به خواب بهتر استفاده میکنن. از جمله مدیتیشن ذهن آگاهی، مدیتیشن هدایت شده، چی کون، تای چی و یوگا. برای رفع اضطراب و خواب راحت اغلب از مدیتیشن و ترکیب اون با سایر تکنیک‌های آرامش بخش مانند آرامسازی پیشرونده عضلات استفاده میشه. اول از همه مدیتیشن
زن آگاهی رو براتون تشریح میکنم. مدیتیشن های زن آگاهی عبارت است از تمرکز بر زمان حال که به فرد اجازه میده تا احساسات و افکار رو بدون هیچ گونه قضاوتی تجربه کنه. تمرکز حواس مثل تنفس دیافراگمی و آرامش پیشرونده عضلات ممکنه به فرد کمک کنه که هنگام خواب آروم بشه و علائم بیخوابی رو کاهش بده. خب مدیتیشن هدایت شده چیه؟ در مدیتیشن هدایت شده فرد ممکنه به صدای ضبط شده گوش بده که به هدایت افکارش در حین مدیتیشن کمک کنه. برای مثال یه مدیتیشن هدایت شده ممکنه به فرد بگه که چطور تنفس خودش رو تنظیم کنه، چگونه با افکار خودش کنار بیاد یا چطور احساساتش رو مدیریت کنه. تصویرسازی هدایت شده شکل دیگه از مدیتیشن هدایت شده هستش که فرد رو به یک سفر بصری هدایت میکنه تا به آرامش برسه. تصاویر هدایت شده میتونن شامل دستور عملهای سریع باشن، مثل اینکه از یک فرد بخواین تصور کنه در امتداد یک ساحل قدم میزنه و اون رو تشویق کنید که از هر 5 تا حسش برای تجربه کردن اون تصویر استفاده کنه. از طرف دیگه تصویرسازی هدایت شده میتونه با پایان بازتر باشه. برای مثال به فرد آموزش بدید که تصور کنه در مکان مورد علاقه‌شه، یعنی مکان رو خودش انتخاب میکنه. جالبه بدونید که چندین پژوهش علمی نشون دادن که مدیتیشن هدایت شده میتونه به بهبود خواب هم کمک کنه. نوبت به چی کونگ میرسه. چی کونگ یک روش طب سنتی چینیه که از تمرکز ذهنی، حرکات آهسته و تنفس عمیق برای بهبود جریان انرژی چی در بدن استفاده میکنن. از نظر لغوی چی کونگ به معنی کار با چی هستش و یک سابقه چند هزار ساله داره. شواهد علمی برای اثبات فواید چی کونگ هنوز در مراحل اولیه و محققان در حال بررسی هستند که آیا تکنیک های چی کونگ میتونه به مدیریت درد، بهبود کیفیت زندگی، کاهش استرس و افسردگی یا بهبود کیفیت خواب کمک کنه. بریم سراغ تایچی. تایچی یک سبک دیگه از مدیتیشنه که شامل حرکات قدرتمند و آروم هستش. اگرچه تایچی در ابتدا به عنوان یک هنر رسمی توسعه داده شده، اما در حال حاضر مانند چی کونگ برای بهبود سلامت و تندرستی استفاده میشه. افرادی که تایچی تمرین میکنن یک سری حرکت‌هایی رو به شیوهی آروم انجام میدن، در حالی که تمرکزشون روی تنفس عمیق و رها کردن افکار مزاحمه. و اما یوگا که از همه معروف تره. یوگا معمولاً شامل مدیتیشن ذهن آگاهی، تنفس دیافراگمی و حالتهای مبتنی بر حرکات کششی هستش. تکنیک های دقیق یوگا بسته به سبک یوگا متفاوته.
یک معلم یوگا میتونه ژست‌های مناسبی رو بر اساس سطح تجربه، توانایی‌های فیزیکی و نیازهای فرد پیشنهاد بده. مطالعات زیادی در مورد فواید یوگا وجود داره و تحقیقات نشون میده که یوگا ممکنه برای کاهش استرس، بهبود کیفیت خواب و مدیریت بیخوابی مرتبط با استرس مفید باشه. در آخر جلسه سوم توضیحاتی هم درباره یوگا نیدرا ارائه کنم خدمتتون. یوگا نیدرا که به عنوان خواب یوگی شناخته میشه، نوعی یوگاه که گفته میشه حالتی شبیه به خواب رو القا میکنه. این حالت ممکنه امواج مغزی رو تقلید کنه که در هنگام خواب فرد اتفاق میفته، در حالی که به فرد اجازه میده تا سطحی از هوشیاری خودش رو حفظ کنه. به عبارت دیگه یوگا نیدرا حالت خاصی از هوشیاریه که بین بیداری و خواب قرار داره. یوگا نیدرا میتونه شامل تمرکز بر تنفس و آگاهی از اعضای مختلف بدن باشه. تحقیقات در مورد یوگا نیدرا برای خواب هنوز در مراحل اولیه هستش، اما مطالعات نشون میده که ممکنه کیفیت خواب رو بهبود ببخشه و زمان بیداری در رخت خواب رو کاهش بده. خب برای این جلسه کافیه. ادامه این دوره علمی و کاربردی مفید رو جلسه آینده با هم دنبال خواهیم کرد.